توکیو، 12 ژانویه 1960. از پدرم نامه ای داشتم، نخستین نامش، در آن اشاره‌ای به حال خودش و دیگر پیوندان. آنگاه سخن از زیبایی خانه نو، ایوان پهن آن و روزهای روشن و آفتابی تهران و سرانجام آرزوی پیشرفت من در هنر و اندوهی چه گران رو کرد. نکند چشم و چراغ خانواده خود شده باشم و در پی این اندیشه بیزاری از خیشتن، ناامیدی و سردی بی پایان. به راه هنر پای نهاده ایم و بگیر که گامی چند رفته ایم، گامی چند و راهی بی انجام، و به انگار که دو سه گامی دیگر نیز فرا رویم. تازه از آنانی که در افق این راه گم شده اند بس به دور. در هنر پایگاهی بلند یافتن هیچ. به کجا باید رسید تا خوشنودی پدری که دیده به راه ما دارد فراهم آید؟ هنوز بدین رویا چشم نگشوده شور تماشا از دست داده ایم. نامه پدرم و در پی آن این پندار و من گریستیم. نامه را با خطی خوش نگاشته، هرگز نتوانستم به زیبایی خط او نزدیک شوم. هرچند به شیوه او می نویسم و هرچند که در دبستان به پاس خوش نویسی آفرین ها شنیدم. و چه می گویی؟ پس از سالیان دراز نقاشی هنوز اسبی و اسب سواری را به خوبی و زبردستی او نتوانم کشید. پدرم آن زمان که چهره می پرداخت در کشیدن پهنه نبرد و شکارگاه دستی تر داشت. طرح‌های او از اسب سوار و آهو به سادگی و پاکی شگرفی می رسید. اما من همیشه خودم را در کار درمانده دیدم. بخواهم گرته اسبی را بریزم، از سر او دست به کار می شوم. خط یال را سرازیر می کنم، به گودی تن می رسم، آنگاه کمی سر خط را بالا می برم. قلم من خمیدگی کپل اسب را می پیماید. تا نزدیک زانوی پای راست به جلو برمیگردم. خط زیر گردن را میبرم تا برجستگی سینه. دست‌ها و پاهای اسب را تا خمیدگی بازو و زانو گرته می‌ریزم. اینجاست که درماندگی من آغاز می‌شود و ناگزیرم می‌سازد به همان راهی بروم که آموزگار نقاشی ما در دبیرستان می‌رفت. وی هر بار که میخواست اسبی رو روی تخته سیاه گرتری زد تا ما از آن سرمشق گیریم، در طرح ساق دستها و پاها به پایین در میماند. گریزی رندانه میزد که به سود اسب میانجامید. علفهای بلندی میکشید و اسب را در سبززاری بارور جای میداد. درماندگی خود را پشت علفها پنهان میکرد و شاگرد وفادار او هنوز از راه استاد به در نیفتاده و نه تنها در کشیدن اسب، در هر آفرینشی و هر جستجویی دست به دامن علفهایی چنان و چنین میشود.